زحمت کشی در نکشی زحمت بششی در ama belediye heyecanlanıyor ama zaman son vizitesini aldı da oluyor. Hem de ne yapıyor? Ne duvarlar da ona? Zaten şimdi girelim. Bakalım. Hey, zaten şimdi girelim. Tamam niye? Yapacağız da hey. Bir de bu daha da yapacağız. Haydi sor. Kamerhan? Bakıyor, yazıyor. Zara?
زهرا هم میره قشت نشسته ازم زهرا فعلا نجوانه چه خبر میکنیم؟ بودم برو بینیم بهتر آبی الحمدلله یه آرشی داشتن آرش آماده هم گل ما هم کنیم قبول باید از شو یه نیم ساعت پیش میبینه نان آورده نه جا نگیره اون باشم اگه کسی ننه نمیخوام خوش بخوام برم بخیره ما برم جنان بیارم فاطمه من برم نان تخیر بیارم بره بیارش بیا تا بره بره کورو من بریم بشکه مشکل بردار بریم با وای وای کن بودایی خدافه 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 مختار زنم کشم گاگاری داده بزنیم از سلام بره وای زیر بار خداحافظ مامان خداحافظ مامانی مامانی خداحافظ خداحافظ آجی قربونه دارم نخون بیا علیه سلامت و عیدی بگو بیا اونه با امینا دوتاش مال توه البته همه نباید بخوری بابا تا دندون دکم نه خوردنی دخترم فقط میخواد بگیره آره فقط نگاش کن بعد میخواد بره مدرسه امروز امروز مدرسه نداره تعطیل امروز عیده کلی شکلات پیدا کردم برات ولی الان نزدیک کرده بودم میخوای کمکت باز کنم؟ مامان جون فاطمه بابا هر وقت دندونش درد کنه یک کم میخواید بریز بین همه دندونش بده باز کن باز کنم سنت چه از بین بره به نظرتون چی توشه؟ یه چیز خوب مامان جون بطنم میخوام این بند خواهم مشکل نمیخواد بری همون رو نایه موسا باشکار تا باشکار رو بردارم باشکه کامرم فاطمه
جورا بیا ما دست در نکنیم همین بیا ما نده کار دیویو Ha? Bia. Ha burada. Abi. Bana pustuşa ne yapalım? برو بالا. منم بیام پیش تا عقب بشینم. وای لنا نگاه چی توش بود مامان. گوشواره. چشم. هلا امی راندن چشگاه امی بنده خانه برم بگم سیمان هم خوش بیارده ها. باید وایسی تا وایسیم. بابا یه دقیقه وای میسی من گوشواره دخترم بکنم یا عجله داری؟ تا بریم این بنده خانه منتظر منه بذار ما برسیم اونجا. نه دوستش داری؟ اینو من بذارم تو گوش خودم؟ برای تو؟ دوست دارم میبریشم؟
عمو سعیدون از این بخور ببین مزش. ایگاری چونه؟ ایدی نه اسمارتیز و بیمزهی تا نه تو موسا فهمی چونه؟ طعم دهنده اینو نه؟ ها؟ نه اومن قرنه به صورت کوچولو در آورده سرش کاکائو رنگایی ریخته حدسی مزه خوبی نباشد مایگان قره کدوم دست انداز بزرگه؟ کدوم دست انداز بزرگه؟ کجاست؟ گذشتیم؟ قربونی دو چیکار کرد؟ چی به اون مایی میده؟ برو کاری نیست دوست سر مطالعه خود خیر از بدیشی رو دنده قبلی تا بوشونی پاید بیشی راست یا نه میشون بسه نه کار خاصی هم نمیشه زاویدی عمو نه من نمیخورم بخورم برا خودم من برا خودت خود میخورم بابا نه برو برو عزیزم های خونه بساز بابا نه زور نزدی
بابا داره همین عروسی صدا یا صدا ترالی بیو مثلا وقتش کاری شد صدا ترالی شد ولی ابو طالب خوشگاه خوبه دستاش نواه شده نه اشناسام عروس صدا کن لا لا خب قربونه برم نقصه در نکن وای بارون خیلی بکار کن چه بکنیم ملا خوب رنگ الو اینا کی برات خرید؟ عمو موسی؟ یه دونه کیک فقط میخوای؟ بگو تا بیارم برات. نه مامان عزیزم بمون خود پای ماما سلام خوبی؟ خوب خلاص سلامت سلام سلام آقا مصطفی خوبین سلامتی قربون سلامت ممنون خیلی سال از سیر نو می آمدم نه؟ نه. موقعی که عروسی که نه فکیاتم چه خبر چی کنی؟ قربون تو نه قضا خواهد چی کتیم ای دیگه اینه بمون کنه برد چیشه؟ نه پخته بیزید نکنم آمون چی سری بله اوی ماما مبارک گوشواره ها
چه خوشگله کجا گرفتی؟ ساله شانسی که بود. خمیر کنم آتنای متقلبه باز اگه مچه رو کار بخزا تیرسیش درست کردم معدنی ها یا نیدمش دوست دارم بیایی چی که من زندروزی رنگه هی بابا روم اگه ده پاک نویده پاک کلمه ها بیا درد دوان بیا لینا مامان بیا تو بیا ببین مانجون داره چی کار میکنه یه رو داری ماجون خانم بپزه بیا لینا من برای لینا نون پزم یا یه رو دیگه ها یه دونه یه کوچولو بش بزنم برات بش بده بدن چنه چنه کردن چنه آدی درست بیام هم توی بری وسطی همین تو وسطی اولی و آخری وسطی همین تو اولی سوخ دندره آرام ماما نیفتی لینا بانو اینه بدم سر شما ماما ببینم سر شما درد دوان اینو خواهی مامانی مایشی نیست اینو خوش بده نه نیست خوشی بود احساس بخور تو بخور تو چرا میفته چلا خوش یه بود این گونی بدم نه نیفتی ببین این دیگه داغه نیفتی روش داغ درد دوان تو هم یه بدی بلند خانوم خانوم خوشگل بلند لینا بلند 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 ماما بابا لینا خانوم اینا جورمه دخترمه ما هم بله هم البته ما خوب کار نره خاله تعطیل نه هیچ که یادش نره به ارواح خاک مادرم حتی سر دست بود که سیکی یاد بگیره عبیبه خیلی قشنگی نکن ماما کار نره خاله سلامت الهی درد مندم هاشم بزید چشم شالومین با اون بیا مامان خوشومه آقا مختار قربونت خداحافظ بیا مامان یه شلوار که هم مصابرات خریده رو بریم عوض کنیم بده این چایی؟ این چایی افتیمش بیا برم